سلام به روی ماهتون از زن همراه با رسانه موزیک لند، امیدوارم حالتون خوب باشه. من علی حسین پورم، خیلی خوشحالیم که تو این برنامه با ما همراه. چند روز پیش یه کوئسچن باکس گذاشتیم و گفتیم سوال بپرسید، نظر، انتقاد، پیشنهاد. یه دوستی اومد پرسید سه تا تنظیم کننده خوب اگه بخوای اسم ببری. گفتم توی قدیمی ها اگر بخوایم اسم ببریم، واروژان، منوچهر، چشم‌آذر، آندرانیک. یه اتفاق خیلی جالب، بالای فکر میکنم 20-30 نفر پرسیدن آندرانیک کیه. عجیب غریب بود و از یه جهتی ناراحت کننده. بنا رو بر این گذاشتیم که توی این برنامه در رابطه با آندرانیک صحبت بکنیم. چرا؟ به علت اینکه اگر شما اسم آندرانیک رو هم نشنیده باشید، نشناسینش و یا هر چیز دیگه‌ای، قطعاً 5 کار داره که شما شیشاتیشه طرفدارش باشید، خواسته یا ناخواسته. یعنی انقدر در خاطرات گذشته ما آندرانیک توی بخش موسیقی نقش داشته و شاید خیلی همون ندونیم، حد و حساب نداره. قبل از اینکه اصلا شروع بکنیم به معرفی آندرانیک، بریم یک بخشی از این آثاری که همه ماها، شاید خیلی از ماها باش خاطره داریم رو ببینیم، برگردیم آندرانیک آساتوریان رو معرفی. زندگی رو باختی دل من، مردمم رفتنت مثل یه حادثه برام موندنیه. هم صدای خوبم بخون تا بخونم، عمر من تو هستی بمون. با تو هستم ای مسافر، ای به جاد تن سپرده. عشق اگه روز ازم در دل دیوان از من نپرس خونم کجاست، تو اون همه بیرونه. خونه اونجاست، خونه من، جایی که هستی تو با من، خونه خونم بستای تو. گله خونه، گله خونه، دلم از زندگی خونه. زمونه خواست که من از تو جداشم، این دنیا، این دنیا. عشق من، منو صدا کن، منو از خودم. این روزا که شهر عشق خالی ترین شهر محتا ایمونسه عاشقان. تازه این یه بخش کوچیکی از آندرانیک که شنیدیم. ببینید، برای اینکه با آندرانیک بیشتر آشنا بشیم، میخواستیم دنبال یک سری منابع بگردیم که زندگی نامه آندرانیک رو صفر تا صد نوشته باشه. یه چیز خیلی عجیبی که وجود داشت این که یه کلیتی از آندرانیک وجود داره توی اینترنت و هیچ چیز دیگری نیست از آندرانیک آساتوریان. توی دور زمونه‌ای که طرف روی استیج فالش میخونه، 2000 به عنوان هنرمند نمیارزه، حتی مارک شیر خشک بچگیش، اینکه از کدوم سمت درازش می‌کردن پوشکش بکنن، همه موارد هست روی اینترنت، اما در رابطه با آندرانیک آساتوریان تقریبا هیچ چیزی نداریم. یه سری منابع هستن که داشت خنده‌دار بودن. مثال نوشته بود اون موقعی که آندرانیک رفته بود سربازی، انقلاب شد. چه مزخرفیه نوشتی. از سال 1320 آندرانیک متولد شد. 18 سالگی، اصلا بگیم 20 سالگی رفته باشه خدمت، انقلاب شد تا 1340، مسخره است. آندرانیک آساتوریان، ملقب به آندرانی که خودش دوست داشت آندو صداش بکنن، متولد 5 شهریور 1320 توی همدانه. 6 ماهش بوده که کوچ میکنن به اهواز. شهر من، منو صدا کن. کوچ میکنن به اهواز و اونجا تا سن 9 سالگی، حالا مدارسش و این چیزها رو میره، در سن 9 سالگی متوجه میشه که علاقه‌مند به موسیقی، شروع میکنه به موسیقی رو یاد گرفتن و سن 18 سال. اینایی که دارم میگم مثلا کلیت اون چیزیه که توی فضای مجازی هست. شروع میکنه به موسیقی رو یاد گرفتن توی 9 سالگی، حالا به قول خودش میگه توی 9 سالگی هم که شروع کردم دیر بود. در سن 9 سالگی موسیقی رو شروع کردم، خیلی دیر بود البته. تا سن 18 سالگی که میرن تهران و میخواسته بره هنرستان موسیقی ثبت نام بکنه، اونجا بهش میگن سنت از
سن هنرستان گذشته و بری شبانه ساعت 4 تا 8 بعد از ظهر توی شبانه ثبت نام میکنه و به گفته خودش موسیقی آمریکایی رو اونجا شروع میکنه به یاد گرفتن توی هنرستان موسیقی. فعالیت‌های موسیقایی داشته چند سالی و 2 سال میره رهبر ارکستر پاپ رادیو تلویزیون میشه. از اون طرف اولین گروه جاز ایرانی رو راه اندازی میکنه و یک جایی بوده توی کنسولگری آلمان به اسم جرمن کلاب که میره اونجا و شروع میکنه برنامه اجرا کردن و حسابی هم کارش میگیره اونجا و شلوغ میشد. البته جای کوچیکی بوده ولی حسابی شلوغ میشد و میومدن و از اجرای صحنه ایشون لذت میبردن. به گفته خودش اولین تنظیمش سال 1351 توی آلبوم جاده با شعر آرش سزاوار، ملودی حسن شماعی زاده و تنظیم خودش با صدای گوگوش منتشر میکنه به اسم نمیاد و توی کاباره باکارا رهبر ارکستر گوگوش بوده. 1972 اولین تنظیممو خانم گوگوش خوند، به نام نمیاد بود. ساعت ها در استودیو بودم و اینا رو اشکالاتی که داشته رفع کردم. یه مدت هم رهبر ارکستر شهرام شپره بوده. اوایل سال 1356 میره به آمریکا برای اینکه بتونه توی رشته موسیقی فیلم تحصیل بکنه توی آمریکا. انقلاب میشه و بعد دیگه نمیتونه برگرده ایران. توی مدتی هم که آمریکا بود با خیلی از هنرمندها بعد از انقلاب که رفته بودن آمریکا همکاری کرد و گذشت تا توی سن 73 سالگی به خاطر سرطان ریه توی بیمارستانی در لس آنجلس 5 اسفند 1393 فکر میکنم یا 3 اسفند 93 فوت میکنه. روزوی روشن خدا حافظ سرزمین من، قصه من و غم تو، قصه گل و مرد سفر. زخمی تر از همیشه از درد دست، مثل باد سرد پاییز غم لعنتیب. لا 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 گل زیر بابا دستاش، دلمه دل غافل نذار تنها بمونی دیگه چشماتو. بانو جون مهربون دوای دردم، بانو جون بانو جون دورت میگم. تو که نیستی دل من مثل گلای پرپر، تو که نیستی همه جا دریم. به چشمای تو سایم کشقت واسه من رنگ جنونه، دلم مثل دلت خونه شقا. با این همه اثر درخشان، تمام آن چیزی که به عنوان بیوگرافی از آندرانیک آساتوریان هستیم که براتون گفتم، حالا این لالوها از زندگی نامه آندرانیک اگر بخواید بدونی، رفته بود عضوی از مجاهدین خلق شده بود که اون بخشی از زندگیشه که من رو به شدت مخالف خودش میکنه. آندرانیک تفکریه که من شخصا اصلا قبولش ندارم، نمیپسندم اون بخش از تفکر آندرانیک رو. این که من میگم تفکر اشتباهی بوده به خاطر آن چیزی بوده که دیدم و شنیدم و مستنداتی که وجود داره، رفتاری که انجام داده این گروه، اون تنها بخشی که من رو باعث میشه که مخالف باشم با آندرانیک. اما توی بحث حرفه‌ای موسیقیش، آندرانیک یکی از کساییه که تقریبا هر کاری کرده برای من جذاب. یعنی شما نگاه بکنید همصدای گوگوش رو چقدر زیبا، یعنی یک خلاقیت بزرگ در زمان خودش محسوب میشد. سازهای بادی برنجی، هارمونی و ملودی کاملا متفاوتی که ایرانی نبود و ایرانی زش کرد و همصدا میشه گفت توی زمانه خودش یکی از خلاقیت‌های بکری بود که آندرانیک باعث شده بود. و اینجاست که میگم چقدر حیفه شخصی مثل آندرانیک زمانی که زنده بود
یک نویسنده به سراغش نرفت و زندگی نامه این آدم رو صفر تا صد بنویسه و چه خدماتی به موسیقی کرده، به موسیقی ایرانی کرده رو بنویسه. و این خیلی ناراحت کننده است. بازم تکرار میکنم، طرف 2000 هنر نداره، روی استیجه. ما الان میدونیم که شیر خشک بچگیش مارکش چی بوده، مارک پوشکی که عوض میکردن، مثلا چند ساعت به چند ساعت پوشکش رو عوض میکردن. بعد یک نفر مثل آندرانیک نباید باشه و این دست نویسنده ای رو میبوسه که بدونه چه سوژه هایی رو باید انتخاب بکنه برای اینکه بتونه زندگی نامه‌شون رو بنویسه. قطعا میتونه تاثیرگذار باشه. امروز نه، 10 سال دیگه تاثیرگذار خواهد بود، زمانی که مردم بفهمن یک کتاب وجود داره از آندرانیک و اون یک کتاب رو توی نویسنده، من نویسنده نوشتم، خیلی جذابه. شبا همش به میخونه میرم من، سراغ می و پیمونه میرم. آسمون ابری اما دیگه بارون نمیاد، صدای گریه بارون. پرنده های قفسی عادت دارن ببی تو مکه عشقی ام من عاشق رو شب آغاز هجرت تو شکفته چون گل سرخ بر سینه های یاران. اگه حتی بین ما فاصله یه به خیالم که تو دنیا واسه تو عزیز منو حالا نوازش کن که این فرصت نره. تو که رفتی واسه من جای عشقی که نداشتی اونجا کیه کیه پشت دیوار کیه سایشو هم میبینم که واسه خبرم دو که آفتاب لبه بومه نوشتم رو تنش. شک نداشتم و ندارم که خیلی همون با این همه اثر زیبا از آندرانیک با خیلی هاش خاطره داشتیم، اما خیلی همون هستیم که اسمش رو هم حتی نشنیدیم. آندرانیکیه، چرا؟ چون جامعه یه خواننده سالاری داریم، به خاطر اینکه هنرمندهای دیگه برای ما ارزش ندارن. ما نوک پیکان فقط اون خواننده رو داریم میبینیم و لقب استاد رو به اون میدیم، اما نمیدونیم چه کسی پشت این کارها بوده که این کارها موفق شدن. آندرانیک آساتوریان یکی از اون شخصیت‌هایی بوده که بسیار توی موسیقی ایرانی تاثیرگذار بوده. حالا یه چیزی هم بگم، خیلی ها فکر میکنن که موسیقی 6-8 موسیقی سبکیه، در صورتی که ما میتونیم حتی 6-8، اینو یک بار دیگه هم گفتم و چه جالب بود که توی این برنامه هم میخوام بهش اشاره بکنم، موسیقی 6-8 صرفاً موسیقی سبکی نیست. ما میتونیم 6-8 تولید بکنیم، موسیقی ریتمیک، موسیقی که به درد رقصیدن هم بخوره، اما در این حال ارزش هنری هم داشته باشه. آندرانیک فقط کارهای غمگین نداره و مثلا یکی از 6-8 بازای قدر هم بوده. چی شد مستی چشمات، چی شد باده نوشم، دیگه بی توی رسما. ای زندگی سلام، ای زندگی سلام، عشق منی تو، عمر منی تو، نکنه که از من دل. آره دل به تو بستم، فقط تو رو میپرستم. آره دل به تو بستم، بگم اونم دل تو جای دیگه، دل تو پیشه ی رسوای زن زیبا خوبت در این زمونه بلا، خونه ای بید بلا هرگز نمونه. اصلا شما در 60 و 70 پیدا نمی کنید که با کفتر کاکلوزر و زن زیبا کل تالا رو با کت چرمی بندری نزده باشه از اون سر تا این سر.
آندرانیک حق بسیار زیادی به گردن موسیقی ایران داره. اون میدونه که من چقدر دوستش دارم و چقدر مریدش هستم و چقدر احترام قائلم برای خودش و کارهای زیبایی که انجام میده. موسیقی رو میشناسه، خود موسیقی آندو تک تک نوت موسیقیه. کاری رو نمیتونید پیدا بکنید که آندرانی کرده باشه و ناسلامت باشه، امکان نداره. یعنی یک دونه تک نوت توش پیدا نمیشه در هر کدوم از آثارش. این برای هر جامعه‌ای به نظر من جواهره. شما فرض بکنید اگه ما مثلا آندرانی 10 تا داشتیم، موسیقی ما میشد موسیقی اتریش. سیگنچر خودشو داره، شبیه هیچ کس نیست، از هیچ کی کپی نمیکنه، دیگرون ازش کپی میکنن و به نظر من یه موزیسن کامله، یک استاد مسلم در کار خودش. من فکر میکنم که در خوانندگی گوگوش عزیز آندرانیک سهم به سزایی داره. یعنی به سزا، حتی اگه پرسنتیجش رو بخوام بگم 80% آندرانیک. آندو با موزیک شوخی نمیکنه. آندو هیچ وقت به من نگفت که این آهنگت خوبه یا این آهنگت، هیچ وقت از من راضی نبود. اینه که روزی پدرم به من گفت که اگر یک روز فکر کردی که آهنگسازی هستی که بسیار خوبی، بدون هیچی نیستی. خیلی بدهکار موسیقی ایرانی به آندو. من ازش خیلی چیزا یاد گرفتم. اولین چیزی هم که یاد گرفتم اینه که مهم نیست چقدر موزیک میدونی، این نوت خوندن رو یادت نره، چون نوت خوندن مثل درس خوندن، اگه نمیتونی کتاب بخونی آدم بی سوادی هستی. بهترین های ما در ایران ما با آندرانیک شروع کردن، با آندرانیک، از آندرانیک آموختند درست خوندن رو. مردم هن که اینا رو به جایی میرسونند. باید همیشه هنرمند باید یادش باشه که احترام خاصی برای مردمش قائل باشه. یه چیزی خیلی برام مهمه، این که برام بنویسین که آیا شما آندرانیک رو میشناختید یا نه. اگر میشناختید با کدوم کارها میشناختید، اگر نمیشناختید کدوم کارش رو گوش داده بودید. اینو حتما توی بخش کامنت ها برامون بنویسید، خیلی برام مهمه. لایک یادتون نره، کامنت یادتون نره، سابسکرایب یادتون نره، زنگوله کنارش هم فراموش نکنید. ارادت، خدا نگهدار.